که ما پیشترم ذکر کردم که اجتماعی عروسی یک بسیار نیک عمله و من از یگو دامتا یگو کسی که شرکت کنه برای از او قابل اعتراض نیه که او فوتوش یا ویدیوش شیر شده. لہذا مزو خاطر یک از دامتا خودون چه ریکویست کرده که مور یک 2 منت ٹیم بدین بله اسٹیج که مو میخوایی گپ خوربو که اظهار خیال خود درباره اجتماعی عروسی کنی. لہذا ما دعوت میدیم برادر سید خلیل را. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. در قدم نخست تشریف آوری شما مهمانان عزیز و روحانیان عزیز در این محفل را خوش آمد میگویم و روز پدر را برای یک شما پیشاپیش تبریک میگویم، چون که فردا چنین وقتی حاصل نمیشه که برای شما تبریک بگویم. و به نمایندگی از دامادهای عزیز میخوایم یک چند نکات را اینجا یادآور شوم که فواید ازدواج هستند. ازدواج گرچند فایده های بسیار زیادی داره، ولی ما میخوایم اینجا مختصرا به خاطر که تایم نیست یک 2-3 منیت وری بگم. حضرت محمد صلی الله علیه و سلم گفته که در دین اسلام بنای مستحکمتر و بنای محکمتر از تشکیل خانواده و ازدواج نیست. و دیگه ای که فایده های ازدواج بسیار زیاده که اولین فایدهش که یک خانواده تشکیل میشه و بعد از خانواده یک نسل پاک با وجود میاد در دنیا میاد و نسل بشر یک نسل پاک روز به روز افزایش پیدا میکنه. و دیگه فایدهش است که سکون و آرامش نصیب یک انسان میشه و سکون و آرامشی که توسط ازدواج نصیب یک انسان میشه به هیچ عنوان و توسط هیچ چیز برای یک انسان نصیب نمیشه. و این رقم خداوند در قرآن پاک گفته که در آیه 20 سوره روم که ما برای شما زنانی از جنس خود شما آفریدیم تا در کنار آنها شما آرام بگیرید. بجز از زمین ازدواج این آرامش به هیچ عنوان نصیب انسان نمیشه. و دیگه فایده ازدواجی است که انسان را از فحشا دور نگاه می‌داره، انسان را پاک نگاه می‌داره. و دیگه فایدهش است که نیازهای عاطفی و جنسی انسان رفع میشه در چارچوکات شریعت. در غیر از اگر از دیگر انسان اقدام کنه بدون شک جامعه به سوی تباهی کشانده میشه. و دیگه فایدهش است که موجب دوستی و محبت در میان اقوام میشه. و چی سبب میشه که یک انسان از این فایده ها بی بهره بمونه؟ رسم و رواجای غلط، خرافات. و به همین خاطر ما بدون فشار اقتصادی و بدون کدام اجبار در عروسی اجتماعی ما اشتراک کردیم و یک نوع اعتراض کردیم در مقابل خرافاتی که در جامعه از ما، در مقابل فرهنگ غلطی که در جامعه از ما مروج شده. و این به هیچ عنوان برای از من ننگ نیست و من افتخار منم که در ازدواج اجتماعی اشتراک کردم و این از نظر خود ما و از نظر دامادهای حاضر بهترین مناسبترین فرهنگ است، هم فرهنگ اسلامی هم فرهنگ انسانی که از این بهتر رسم و رواج پیدا نمیشه. دیگه همزه خاطر من پیشنهاد دارم از تمام روحانیان عزیز و از تمام خیرین عزیز و از تمام نهادهای اجتماعی و از تمام دستاندرکارایی که در این زمینه فعالیت منن که برای مبارزه با خرافات، برای مبارزه با رسم و رواج‌های غلط، برای مبارزه با فرهنگ غلط که در میان جامعه انسانی مروج شده پروگرام‌های جدی روی دست بگیرن و کوشش کنن که تمام رسم و رواج‌های غلط از بین از مو بدر شونه و شرایط برای تمامی مهیا شونه. اگر این کار نشونه بدون شک جامعه به زودترین وقت به سوی فحشا کشانده میشه
یک نسلی غلط در من جامعه به وجود میاد و همینطور رسم و رواجای غلط دیگه روز به روز بیشتر و بیشتر میشه. السلام علیکم و رحمت الله. از تمامی زی دامتایی که در زی برنامه مو شرکت کردن اینا بلیز مو و بلیزی معاشره یک رقم احسان کردن که دمنه اجتماعی شادی هم در شرکت کرده و خلاف غلط رسم و رواجای معاشره اعلانی جهاد کرده و پریکٹیکل هم دمنه اجتماعی هستش